به نام خدای مهربان. داستان زیبای سفید برفی و 7 کوتوله. روزی روزگاری شاهزاده خانم زیبایی به اسم سفید برفی بود که در قصر زیبایی زندگی می کرد. پدر سفید برفی سالها قبل مرده بود. قصر آنها در جنگلی دوردست قرار داشت. سفید برفی خیلی زیبا بود و پوستی به سفیدی برف داشت. ملکه نامادری سفید برفی دوست داشت که خودش تنها بانوی زیبایی جهان باشد. او از یک جادوگر آینه‌ای گرفته بود که حرف می‌زد. او این آینه را به دیوار اتاق خوابش آویزان کرده بود و هر روز صبح در برابر آن می‌ایستاد و این شعر را می‌خواند: آینه جان راست بگو، هر چه دلت خواست بگو، اگر زیباتر از من کسی در اینجاست بگو. و آینه به حرف می آمد و می گفت: ملکه از همه زیباتر است. سالها گذشت. سفید برفی بزرگ و بزرگتر و هر سال از سال پیش قشنگتر می شد. روزی از روزها که سفید برفی برای خودش خانومی شده بود، ملکه در آینه نگاه کرد و گفت: آینه جان راست بگو، هرچه دلت خواست بگو، اگر زیباتر از من کسی در اینجاست بگو. و آینه جواب داد: سفید برفی از همه زیباتر است. ملکه این را که شنید خیلی ناراحت و عصبانی شد و گفت: هرگز سفید برفی از من زیبا و قشنگتر نیست. هیچ کس نمیتواند در زیبایی با من برابری کند. و از شدت حسادت تصمیم گرفت تا سفید برفی را از بین ببرد. در آن وقت سفید برفی در حال آواز خواندن بود که شاهزاده‌ای جوان و زیبا صدای او را شنید و پیش او رفت. در همان لحظه که سفید برفی و شاهزاده یکدیگر را دیدند، ملکه آن دو را با هم دید و نفرت بیشتری نسبت به سفید برفی پیدا کرد. فردای آن روز ملکه دستور داد تا شکارچی سفید برفی را به جنگل ببرد و او را بکشد تا دیگر او را نبیند. ملکه به شکارچی گفت تا قلب سفید برفی را در یک جعبه بگذارد و برای او ببرد تا به او اثبات شود که او مرده است. شکارچی سفید برفی را به جنگل برد، اما دلش راضی نشد او را بکشد. پس آزادش کرد و به او گفت: ای دختر زیبا، فرار کن و به هر جا که می‌خواهی برو. بعد هم یک خوک شکار کرد، قلب آن را از سینه‌اش درآورد و آن را برداشت و به قصر برگشت. خود را به ملکه رساند و گفت: دستور و امر شما را اجرا کردم. سفید برفی را کشتم و قلبش را درآوردم. این را گفت و قلب خوک را به ملکه نشان داد. ملکه حرف شکارچی را باور کرد و خوشحال و راضی شد. و اما سفید برفی چه کرد؟ خیلی زود پرنده ها و حیوانات جنگل دور سفید برفی جمع شدند و او را به کلبه‌ای کوچک در اعماق جنگل بردند. همه جای کلبه نامرتب بود و او با کمک دوستان جنگلیش همه وسیله‌های کلبه را مرتب کرد. سفید برفی از خستگی روی یکی از تخت خواب‌های کوچولو افتاد و زود خوابش برد. هنگام غروب وقتی 7 کوتوله که در معدن الماس کار می‌کردند به خانه‌شان برگشتند، از تمیزی خانه و بوی غذا خیلی تعجب کردند. 7 کوتوله به نام‌های رئیس، سرخوش، خوابالود، عطسه‌ای، قرقرو، ساده‌لوح و سرمایی بودند. 7 کوتوله ها همه جا را گشتند تا بالاخره سفید برفی را که در طبقه بالا به خواب رفته بود پیدا کردند. وقتی سفید برفی بیدار شد، همه ماجرای زندگی خود را برای آنها تعریف کرد. سپس کوتوله ها خودشان را معرفی کردند. سفید برفی به آنها قول داد که اگر اجازه دهند تا او در آنجا بماند، تمام کارهای آنها را انجام می دهد.
اما از آن طرف بار دیگر ملکه نزد آینه جادویی رفت و این شعر را خواند: آینه جان راست بگو، هرچه دلت خواست بگو، اگر زیباتر از من کسی در اینجاست بگو. آینه پاسخ داد: کسی آن طرف جنگل در خانه 7 کوتوله به نام سفید برفی. ملکه تعجب کرد و به آینه گفت که او مرده و این هم قلبش است. آینه جواب داد: این قلب یک خوک است، نه قلب سفید برفی. ملکه به شدت عصبانی شد و به پایین قصر رفت و خودش را به شکل یک پیرزن حیله‌گر درآورد و برای از پا درآوردن سفید برفی سیبی را داخل معجونی زهرآگین فرو برد و سیب به رنگ قرمز زیبایی درآمد و پادزهر آن نیز تنها بوسه‌ای از طرف معشوق بود تا اثر سم از بین برود. پیرزن سیب را داخل سبد گذاشت و به طرف جنگل راهی شد. سفید برفی در خانه تنها و مشغول پختن کیک بود که ناگهان پیرزن از پنجره ظاهر شد و سفید برفی از دیدن او متعجب شد. جادوگر سیب را به او تعارف کرد و گفت: هر آرزویی داری بکن و سیب را گاز بزن و به آن خواهی رسید. سفید برفی آرزو کرد که شاهزاده او را پیدا کند و با هم در قصر به خوشی زندگی کنند و گازی از سیب زد و بیهوش شد. ملکه بدجنس فریاد زد: حالا من زیباترین زن روی زمین هستم. دوستان جنگلی سفید برفی ملکه را شناختند و برای کمک به سفید برفی به دنبال کوتوله ها رفتند. 7 کوتوله به سرعت به طرف خانه رفتند و جادوگر را دیدند که در حال فرار است. او را دنبال کردند و جادوگر برای فرار از دست آنها به بالای صخره بلندی رفت، اما از آن بالا به پایین افتاد و از بین رفت. وقتی کوتوله ها به کلبه برگشتند، سفید برفی را دیدند که روی زمین افتاده است. هر کاری کردند سفید برفی بیدار نشد. کوتوله ها سفید برفی را به داخل جنگل بردند و برای او تخت خوابی از طلا و شیشه درست کردند و شب و روز از او مراقبت می کردند. روزها و شبها به آرامی می گذشت و سفید برفی هنوز در خواب بود. روزی از روزها شاهزاده که به دنبال سفید برفی می گشت تابوت او را در جنگل دید و از اسبش پایین آمد و کنار سفید برفی زانو زد و به آرامی به او نگاه کرد و در حالی که ناراحت و غمگین بود بوسه‌ای بر سفید برفی زد و ناگهان چشمان سفید برفی باز شد. کوتوله ها با شادی فریاد زدند: او بیدار شد، او بیدار شد. سپس شاهزاده به سفید برفی پیشنهاد ازدواج داد و سفید برفی نیز قبول کرد و به همراه شاهزاده به سمت قصر او رفتند و جشن باشکوهی برپا کردند و سالیان سال زندگی خوبی را در کنار یکدیگر سپری کردند.